سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام در مورد بازیگرایی بگم که داستان زندگی جالب و متفاوت و سختی داشتن. بهتون پیشنهاد میکنم تا آخر ویدیو همراه هم باشید، چون آخرینش یه بازیگر محبوب ایرانیه. یکی از بازیگرایی که زندگی و داستان بسیار جالبی داره چارلی چاپلینه. چاپلین اسطوره سینمای صامت در سال 1889 در لندن و در خانواده فقیر متولد شد. والدینش هنرمندان تئاتر بودند، اما مادرش به دلیل مشکلات روانی به بیمارستان روانی منتقل شد و پدرش هم الکلی بود و زمانی که چاپلین کودک بود از دنیا رفت. چارلین و برادرش رو بی خانمانی و فقر شدید احاطه کرده بود و بیشتر کودکی اون توی یتیم خونه ها گذشت. چاپلین از سنین پایین به دنیای نمایش علاقه‌مند شد و با تلاش و استعداد خیره کننده‌اش وارد صحنه‌های کوچیک تئاتر شد و در نهایت به آمریکا رفت. اون در اوایل دهه 1910 به استودیوهای هالیوود پیوست و شخصیت آواره د ترامپ رو خلق کرد که تبدیل به یکی از معروفترین و محبوبترین شخصیت‌های سینما شد. اون به یکی از تاثیرگذارترین افراد در صنعت سینما تبدیل شد و به خاطر فیلم‌هایی مثل عصر جدید و دیکتاتور بزرگ مشهور شد. داستان زندگی چاپلین نه فقط برای استعداد و سخت کوشش جالبه، بلکه به خاطر موضع‌گیری‌های سیاسیش هم بحث برانگیز شد. اون به دلیل گرایش‌های سیاسیش در دوران مکارتیسم در آمریکا تحت فشار قرار گرفت و در نهایت مجبور شد به سوئیس مهاجرت کنه. زندگی چارلی چاپلین داستان موفقیت فردیه که از فقر شدید به شهرت جهانی رسید و تونست با هنر خودش تأثیر بزرگی بر تاریخ سینما و فرهنگ عامه بذاره. آدری هپبورن یکی دیگه از بازیگرانیه که داستان زندگی جذابی داره. اون تو سال 1929 در بلژیک متولد شد و تو دوران کودکیش با وحشت‌های جنگ جهانی دوم مواجه شد. آدری تو کودکی تو هلند زندگی میکرد، اما پس از اشغال این کشور توسط نازی‌ها زندگی اون و خانواده‌اش به کلی دگرگون شد. آدری به همراه مادر و برادرانش مجبور پنهان شدن از نازی‌ها شدند و دوران سختی رو از گرسنگی و فقر سپری کردند. به دلیل کمبود مواد غذایی، هپبورن با سوء تغذیه مواجه شد و سلامت اون در طول زندگیش تحت تأثیر این تجربه ها قرار گرفت. با این حال، اون پس از جنگ به تحصیل در رشته باله پرداخت و تلاش کرد به یه بالرین حرفه‌ای تبدیل بشه. اما مشکلات جسمی ناشی از سوء تغذیه و جثه کوچیکش مانع از ادامه حرفه‌ای اون توی باله شد. آدری سپس به بازیگری روی آورد و به سرعت در سینما محبوب شد. اون به خاطر زیبایی، استعداد و شخصیت گرمش تو فیلم‌های مشهوری مثل صبحانه در تیفانی، بانوی زیبای من بازی کرد و تبدیل به یکی از چهره‌های نمادین هالیوود شد. با وجود موفقیت‌های بزرگ تو دنیای بازیگری، آدری هپبورن هرگز درد و رنج‌های دوران کودکیش رو فراموش نکرد. اون در سالهای پایانی زندگیش به عنوان سفیر یونیسف فعالیت میکرد و به کشورهای مختلف جهان سفر میکرد تا به کودکانی که از فقر و جنگ رنج میبردند کمک کنه. زندگی هپبورن الهام بخشه. اون با وجود رنج‌ها و دشواری‌های دوران کودکی به موفقیت و شهرت جهانی دست یافت و از موقعیت و شهرت خودش برای کمک به دیگران استفاده کرد. رابرت داونی جونیور یکی دیگه از بازیگرانیه که داستان زندگی جذاب و پرچالشی داره. اون تو سال 1965 تو نیویورک به دنیا اومد و در خانواده هنری رشد کرد. پدرش روبرت داونی سینیور فیلمساز بود و روبرت از کودکی به بازیگری و دنیای سینما علاقه‌مند شد، اما این دوران همراه با مشکلات و دشواری‌های بزرگی بود. پدر روبرت از کودکی اون رو در معرض مواد مخدر قرار داد و داونی در سن نوجوانی به مصرف مواد روی آورد.
این مسئله تأثیرات مخربی بر زندگی و حرفش گذاشت. با وجود استعداد خیره کنندش، اون بارها به دلیل مشکلات اعتیاد درگیر مسائل قانونی شد. چندین بار دستگیر و به زندان فرستاده شد و بارها به مراکز ترک اعتیاد مراجعه کرد. اما پس از سالها کشمکش با اعتیاد، دونی توانست زندگیش رو تغییر بده و بر مشکلاتش غلبه کنه. بازگشت اون به سینما یکی از بزرگترین بازگشت‌های هالیوود محسوب میشه. در سال 2008 اون نقش مرد آهنی یا آیرون من رو تو فیلم مارول بازی کرد که آغازگر موفقیتی بزرگ برای اون و دنیای سینمایی مارول شد. این نقش باعث شد که اون به یکی از محبوب ترین و پردرآمدترین بازیگران جهان تبدیل بشه. زندگی روبرت داونی جونیور داستان الهام بخشی از شکست ها و پیروزی است. از پایین ترین نقطه ها و مشکلات اعتیاد تا تبدیل شدن به ستاره جهانی که نه تنها حرفه خود را نجات داد، بلکه در مسیر موفقیت های بزرگتری نیز قرار گرفت. کیانو ریوز یکی دیگه از بازیگرانیه که زندگی پر از فراز و نشیب و داستان‌های شگفت‌انگیزی داره. اون در سال 1964 در لبنان متولد شد و در خانواده‌ای با مشکلات و آشفتگی‌های زیاد بزرگ شد. پدرش زمانی که کیانو فقط 3 سال داشت اونها رو ترک کرد و این اتفاق تأثیر عمیقی بر دوران کودکی اون گذاشت. ریوز با مادرش به کشورهای مختلف نقل مکان می‌کرد و دوران کودکیش رو تو شهرهای متفاوتی گذروند. اما این جابجایی‌ها اون رو از پیدا کردن دوستان و ایجاد پیوندهای پایدار محروم کرد. در جوانی کیانو تصمیم گرفت وارد دنیای بازیگری بشه و به لس آنجلس نقل مکان کرد. با وجود موفقیت‌های اولیه و بازی در فیلم‌های محبوبی چون سرعت و ماتریکس، زندگی شخصی اون با تراژدی‌های بزرگی همراه بود. نامزدش جنیفر سایم در سال 1999 دختری به دنیا آورد که در همان لحظه تولد نوزاد از دنیا رفت. چند سال بعد جنیفر هم توی تصادف رانندگی جون خودش رو از دست داد. این حوادث به شدت متأثر کرد و باعث شد که بیشتر به فردی گوشه‌گیر و متواضع تبدیل بشه. با وجود موفقیت‌های بزرگ تو حرفش، کیانو به زندگی ساده و فروتنانه‌ای پایبنده و همیشه به کمک کردن به دیگران علاقه نشون میده. اون بخش قابل توجهی از درآمدش از فیلم‌های ماتریکس رو به تیم جلوه‌های ویژه و کادر فنی اهدا کرد، چون معتقد بود که اونها نقش مهمی در موفقیت فیلم دارن. همچنین به صورت ناشناس به بنیادهای خیریه کمک میکنه و به حمایت از بیمارانی که از سرطان رنج میبرند میپردازه. داستان زندگی کیانو ریوز سرشار از موفقیت، از دست دادن و استقامت. اون با وجود تمام مشکلات و تراژدی‌های زندگیش همچنان یکی از محبوب‌ترین و دوست داشتنی‌ترین چهره‌های هالیوود به شمار میره و همواره الگویی از تواضع، نودوستی و مقاومته. جانی دپ یکی دیگه از بازیگراییه که زندگی اون پر از داستان‌های جالب و چالش‌های فراوون بوده. جانی در سال 1963 در ایالت کنتاکی آمریکا به دنیا اومد. کودکیش در شرایط سختی سپری شد. اون و خانوادش به دفعات نقل مکان کردن و در نهایت زمانی که جانی نوجوان بود، پدر و مادرش از هم جدا شدن. این اتفاق‌ها باعث شد که او از دوران نوجوانی با مشکلات روحی و عاطفی دست و پنجه نرم کنه. جانی از کودکی به موسیقی علاقه داشت و در سنین پایین نوازندگی گیتار رو شروع کرد و به گروه موسیقی راک پیوست. در ابتدا تصمیم داشت که موسیقیدان شود، اما سرنوشت او را به سمت بازیگری کشوند. دپ با حمایت دوستش نیکولاس گیج به هالیوود راه یافت و با بازی در سریال تلویزیونی خیابان جامپ شماره 21 به شهرت رسید. با این حال اونچه که باعث شد جانی دپ به چهره‌ای ویژه در سینما تبدیل بشه، انتخاب نقش‌های متفاوت و عجیب و غریب بود. اون در فیلم‌هایی مثل
ادوارد دستقیچی، دزدان دریایی کارائیب، سوینی تاد، آلیس در سرزمین عجایب شخصیت‌هایی رو ایفا کرد که با بازی کلیشه‌ای هالیوود بسیار فاصله داشتند. همکاری اون با کارگردانان مشهوری چون تیم برتون نیز اون رو به یکی از محبوب‌ترین بازیگران هالیوود تبدیل کرد. زندگی شخصی جانی دپ نیز پر از چالش‌ها و جنجال‌ها بوده. اون در دوره‌های مختلف با مشکلات اعتیاد مواجه شد و زندگی زناشوییش با آمبر هرد نیز به جدال‌های حقوقی و رسانه‌ای بزرگی منجر شد. این مسائل باعث شدند که شهرت و حرفه اون تحت تاثیر قرار بگیره و از محبوبیتش کاسته بشه. با این حال بسیاری از طرفدارانش همچنان اون رو به عنوان یکی از بازیگران برجسته و صاحب سبک هالیوود میشناسند و دوست دارند. داستان زندگی جانی دپ نشان دهنده پیچیدگی‌های شهرت، چالش‌های زندگی شخصی و هنری و تلاش برای بازگشت پس از افت‌های متعدد است. و اما میرسیم به آخرین داستان زندگی که یکی از بازیگران ایرانی است که زندگی متفاوت و جذابی داشت، فردین یا محمدعلی فردین. اون نه تنها به دلیل بازیگری بلکه به خاطر شخصیت کاریزماتیک و زندگی پرفراز و نشیبی که داشت به یکی از نمادهای فرهنگی و سینمایی ایران تبدیل شد. فردین در سال 1309 شمسی در تهران به دنیا آمد و پیش از ورود به سینما در عرصه ورزش فعالیت می‌کرد. اون کشتیگیر بود و در دهه 1330 حتی عضو تیم ملی کشتی ایران شد و در مسابقات بین‌المللی نیز شرکت کرد. موفقیت در کشتی و شهرتش در این رشته اون رو به یه چهره شناخته شده تبدیل کرد. با این حال اون به تدریج به بازیگری علاقه‌مند شد و تصمیم گرفت مسیر زندگی خودش رو تغییر بده. فردین در دهه 1340 به دنیای سینما وارد شد و با حضور در فیلم چشمه آب حیات به شهرت رسید. اون به سرعت جایگاه خودش رو تو سینمای ایران پیدا کرد و با فیلم‌هایی مثل گنج قارون، سلطان قلب‌ها و موسرخ‌ها به یکی از محبوب‌ترین بازیگران اون دوران تبدیل شد. فردین با چهره جذاب و سبک بازی خاصش به یکی از نمادهای عاشقانه و قهرمان‌های مردمی تبدیل شد. اما زندگی فردین با تغییرات بزرگی هم روبرو شد. پس از انقلاب اسلامی در سال 1357 سینمای ایران هم تغییرات زیادی را تجربه کرد و بسیاری از بازیگران و فیلم‌های قدیمی از صحنه کنار گذاشته شدند. فردین هم از ادامه فعالیت در سینما منع شد و این اتفاق ضربه‌ای بزرگ به زندگی حرفه‌ای و شخصی او بود. با وجود این چالش‌ها، فردین هرگز به خارج از کشور مهاجرت نکرد و تصمیم گرفت در ایران بمونه. اون سالها در سکوت و دور از دنیای سینما زندگی کرد و به کسب و کارهایی مانند قالی فروشی و تجارت مشغول شد. با این حال طرفدارانش اون را هرگز فراموش نکردند و تا سالها پس از کناره‌گیری از سینما همچنان محبوبیت خود را حفظ کرد. فردین نمادی از سینمای قبل از انقلاب ایرانه و داستان زندگی اون ترکیبی از موفقیت‌های بزرگ، دشواری‌ها و وفاداری به کشورش هست. اون با وجود موانع زندگی متفاوتی داشت و همچنان در حافظه فرهنگ ایرانیان جایگاه ویژه‌ای داره. یکی از خاطرات جالب و معروف محمدعلی فردین مربوط به اولین اکران عمومی فیلم گنج قارون در سال 1344. فیلمی که اون رو به اوج محبوبیت رسوند و به یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های تاریخ سینمای ایران تبدیل شد. در زمان اکران این فیلم، سینماهای تهران و شهرهای مختلف پر از جمعیتی بودند که می‌خواستن فردین رو روی پرده ببینن. مردم از مدت‌ها قبل صف‌های طولانی مقابل سینماها تشکیل می‌دادند و حتی برخی افراد چندین بار برای تماشای فیلم به سینماها می‌رفتند. گفته می شود که در یکی از اکرانها خود فردین نیز به سینما آمده بود تا بازخورد مردم رو از نزدیک ببینه. زمانی که تماشاگران متوجه حضور فردین در سالن سینما شدند، هیجان زیادی ایجاد شد و همه او را تشویق کردند
و نامش را با صدای بلند صدا می‌زدند. این استقبال به حدی بود که فردین تحت تاثیر قرار گرفت و در بخشی از سالن ایستاد و برای مردم دست تکان داد. او که از عشق و حمایت مردم احساساتی شده بود، به نشانه احترام به مردم تعظیم کرد و حتی اشک شوق از چشمانش جاری شد. این استقبال گرم و خالصانه مردم برای او خاطره‌ای فراموش نشدنی بود و همیشه از آن به عنوان یکی از لحظات به یاد ماندنی زندگیش یاد می‌کرد. فردین نه تنها به عنوان یک بازیگر بلکه به عنوان چهره‌ای مردمی و دوست داشتنی در قلب طرفدارانش جا داشت و چقدر عشق و احترام مردم برای او ارزشمند بود. ممنون که تا اینجای ویدیو گوش دادین و ما رو تماشا کردین. برای حمایت از ما ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید.